درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 24مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان و رسیدیم به اواخر حکومت فتحعلی شاه و ببینیم فرجام عباس میرزا چی میشه و بعدم ادامه داستان. بریم پیش شهرام سنجابی گرامی. شهرام جان، درود بر شما. درود بر شما افشین نازنین و درود بر بینندگان گرامی کانال ارزنده شما و درود بر تمام مبارزان راه آزادی ایران. خیلی خوشحالم که بار دیگه در خدمت شما و بینندگانتون هستم. خوشحالیم که شما رو داریم تو برنامه. خواهش میکنم. ماجرای قتل یا مرگ عباس میرزا مون برای این برنامه، از همینجا بله، بکنم میتونیم شروع کنیم داستان. گوش دقیقا. میکنیم به صحبت شما. خواهش میکنم. قبل از اینکه من البته وارد این بحث پایانی میشه گفتش که هم دوران پایانی هم عباس میرزا هست هم فتحعلی شاه قاجار، یک اشاره کنم به یک مسئله در مورد همین عباس میرزا. خب معمولا تجزیه طلب و پانتورکا خب درباره وقتی که قاجار صحبت میشه، در واقع یه سلسله قاجار رو میگن سلسله ترک قاجار و اینکه اینها آنچنان به ایران و ایرانی کاری نداشتن، ترکانی بودن که در واقع حکومت میکردن، در صورتی که اسناد و سوابق تاریخی نشون میده قاجارها در واقع هم به ایران تعصب داشتن، هم در واقع در نگهداری ارزشگذاری به فرهنگ ایران هم کارهای ارزنده انجام دادن. من نمونهش هم نشون میدم، نمونه در واقع به شما نشون میدم به صورتی که به عنوان مثال فرزندان عباس میرزا دقت کنید به نامگذاریاشون. من لیست پسران و دختران عباس میرزا را آوردم برای شما و بینندگانتون میخونم. خودش گویه همه چیزه. نام ها رو داشته باشید: محمد میرزا که همون بعدا میشه محمد شاه قاجار، خب اسمش اسلامی مذهبیه. بهرام میرزا، جهانگیر میرزا، بهمن فریدون میرزا، اسکندر که حالا این اسم اروپایی است، خسرو میرزا، قهرمان میرزا، اردشیر میرزا، احمد که اسلامیه، جعفر قلی، مصطفی قلی این که هیچ دوباره ایرانی میشه، مراد میرزا، منوچهر میرزا، فرهاد میرزا، فیروز میرزا، خانلر میرزا که این ترکی میشه، بهادر میرزا که این مغولیه، محمد رحیم میرزا اسلامی، مهدی قلی میرزا. خب دیدیم چند تا اسمای اصیل ایرانی بودن و تعداد زیادشون هم اسمای اسلامی بودن. یکی دو تا اسم اروپایی، یه دونه اسم اروپایی داشتیم، یه دونه هم دو تا اسم ترکی داشتیم، بهادر که مغولی و خانلر که ترکی. اسمای دخترانش جالبه: دلشاد، اقلیما، فرخنده، گوهرتاج، همایون سلطان، خدیجه سلطان، خورشید کلاه، کوکب سلطان، ماه رخسار، مریم سلطان، مهر جهان، نگار، نور جهان، نوشابه سلطان، قمر سلطان، صفیه سلطان، صاحب سلطان، سکینه سلطان، سارا سلطان، توبا و 4 دختران دیگه که نامشون مشخص نیست. هیچ کدوم از اینها نامهای ترکی ندارند. خب حالا چطور این حضراتی که در واقع مدعی حالا قاجارها هستن اسمای عجیب غریبی میذارن، اسمای حالا ترکیه‌ای میذارن یا اسمای مغولی میذارن، هم اکتای و فلان و بهمان، و از اون طرف هم به قول معروف مدعی میشن که قاجارها راه ما رو میرفتن. الان به پانتوکو این مسئله بگی احتمالا میگن عباس میرزا هم یا ساتکون بوده یا مانگورد بوده، یه چیزی توی مایا بوده. خب دومین مسئله که میخوام اشاره کنم قبل از به مرگ عباس میرزا، یک اشاره میخوام بکنم در مورد باز هم برمیگرده به قضیه همین تجزیه طلبان که اینها ادعا میکنن جنگ ایران و روس در حقیقت جنگ بین دو دولت ایران و روس بود برای تقسیم آذربایجان. یعنی به دروغ مدعی میشن که آذربایجان یک دولتی داشته از در واقع دربند تا همدان که دو دولت ایران بهش حمله کردن و اینو بین خودشون تقسیم کردن. این که حالا این دولت، اسم این دولت چی بوده، اسم این حکومت چی بوده نمیگن. حالا ما نمیگیم از این پایتخت این دولت کجا بوده،
حاکمش کی بوده، شاهش کی بوده، فعلا مشخص است. ولی این دقیقا در کتاب‌های رسمی جمهوری باکو این مطرح میشه و پانتورکا در ایران همینو مطرح میکنن و میگن، حتی بعضیشون پار فراتر میذارن و میگویند در جنگ به اصطلاح ایران روس، اصلا در واقع در حقیقت جنگ آذربایجان و روس بوده. خیلی جالبه. ولی فاجعه کجاست؟ فاجعه اینجاست که سید محمد بهشتی که درباره این آدم صحبت کردیم، که در حال حاضر رئیس پژوهشگاه میراث فرهنگی یه دوره معاونت ارشاد بودش، اگه اشتباه نکنم معاونت سینمایی وزارت ارشاد بود و کلا برویایی داره و دست بالایی داره توی مافیای میراث فرهنگی و غیر و ذالک. برنامه میذاره با علی دهباشی، و در اونجا مدعی میشه که در واقع جنگی که اتفاق افتاده هیچ ربطی در واقع به ایران نداشته، دعوای بین خود مردم آذربایجان بوده و در واقع روسیه و یه چه میگن فقط مردم آذربایجان بوده که درگیر شدن و همین راحتی. و حتی منکر میشه، به صورت مشخص نام میبره، کسی از خراسان و کسی از در واقع مردم کرد در این ماجرا شرکت نداشتن، فقط خود آذری ها رفتن جنگیدن و یه مقدار از شهرها رو از دست دادن. خب خیلی جالبه. بعد ایشون اشاره میکنه که حالا چرا اینقدر این قضیه رو پررنگ میکنید؟ ما مثلا توی قسمت جنوبی کشورم سرزمین ها رو از دست دادیم، منظورش حالا افغانستان و به اصطلاح بلوچستانه، چرا راجع به اونا صحبت نمی کنید؟ حالا این مهره انگلیس چرا سعی میکنه قضیه روسا رو ماسمالی کنه و چرا حالا از اون طرف داره به تجزیه طلبها داره کمک میکنه؟ خودش داستان جداست. جنگ ایران و روس جنگ آذربایجان و روسه. ما بهش میگیم جنگ ایران و روس. مثلا خراسان در این جنگ حضور داشته؟ نه. مثلا تنگستانی ها در این جنگ حضور داشتن؟ نه. مثلا لرها در این مثلا ایلات بختیاری و قشقایی اینا در این جنگ حضور داشتن؟ نه. مثلا کردها در این جنگ حضور داشتن؟ نه. این جنگ آذربایجان بوده با روسیه. جالبه هر جا به انگلیس ربط داره ما قصه نمیخوریم. ولی من الان با سند تاریخی به شما نشون میدم که چطوری نشون میده این یک جنگ به معنی واقع کلمه ملی و میهنی بوده و اقوام مختلف و تیره‌های مختلف ایرانی از استان‌ها و ایالت‌های مختلف شرکت داشتن. به عنوان مثالی که میتونم براتون بزنم، لشکر گیلان به سرداری سرهنگ موسی‌خان لاهیجی معروف منجم باشی با روسا می جنگن. حتی زمانی که روسا با کشتی میندازن به دریای مازندران و تلاش میکنن از انزلی وارد گیلان بشن و حمله کنن، جنگ جانانه‌ای میکنن و اونها رو به عقب میرونن. لشکر مازندران، خود همین سپاه مازندران توسط ژنرال گاردن توی سمنان آموزش دید. فقط ژنرال گاردن واسه جنگ ایران و روس 14,000 نفر رو در اصفهان آموزش داد. 14,000 نفر. برای اینکه دروغ‌های دیگر این حقوق بگیر انگلیس، یعنی این آقای سید محمد بهشتی اصلاح طلب مشخص بشه، زمانی که ایرانی به لنکران حمله کردند، 2 فوج یعنی 2 لشکر رفتن. یکی شقاقی ها بودن، در مورد شقاقی صحبت کردیم، و دیگری تالشی ها بودن که سردارشون حسن خان تالشی بود. لشکر دیگه از ملایر و تویسرکان میره، نیروهای ملایری با 8 عراده توپ و 4,000 سوار لر که اینا میرن شکی و قبه رو تسخیر میکنن. از سرداران معروف عباس میرزا حسین خان سردار قزوینیه که زمانی که ژنرال گودویچ حمله میکنه به ایروان، ایشون تو قلعه ایروان بود. حالا کاری جنگای خیلی دلاورانه هم میکنه، اسیرم میشه، میفرستنش روسیه. توی نزدیک همین دریاچه گوکچه یا حالا امروز به ارمنی میگن سوان،
اونجا با روسیه جنگ کرد. خب یا یه نمونه دیگهش همین اسماعیل خان دامغانی، سردار اسماعیل خان دامغانی که بعد از اینکه سیسیانوف کشته میشه همراه با عباس میرزا میرن گنجه رو آزاد میکنن که حالا متاسفانه بعد گنجه دوباره روسا اشغال میکنن. حالا داستان شما گفتیم در برنامه پیشین. و یا وزیر جنگ هستن فتحعلی شاه، وزیر لشکر میرزا اسدالله نوری مازندرانیه در جنگ با روسیه. و وزرا و دبیرانی که همراهی میکردن عباس میرزا رو در مذاکرات با گریبایدوف از فراهان بودن و از مازندران بودن. من کتابهاشم معرفی میکنم، دوستانی که میخوان مطالعه میکنن ببینن. کتابهاش یکیش تاریخ نو نوشته جهانگیر میرزا پسر خود عباس میرزا و یه منبع بسیار خوبی هستش برای مطالعه درباره جنگ‌های ایران روس. خیلی با دقت تمام جزئیات رو نوشته در اون کتاب. دومی تاریخ منتظم ناصری هستش، محمد حسن خان ثنی‌الدوله معروف به اعتماد السلطنه است، در جلد سومش آورده صحبت میکنه در مورد کسانی که هستن. سومی روضة الصفای ناصری که روضة الصفای ناصری رو رضا قلی خان هدایت در واقع نوشته. این سه تا کتاب مرجع خیلی خوبی هستن که هم میهنان ما میتونن برن بخونن و ببینن که اینا چگونه دشمنان ما که به کشور ما مسلط شدن با جعل و دروغ و اهریمنگری آب به آسیاب تجزیه طلبا میریزن. من یه مقدار از خود همین کتابا رو روایت میکنم، اینجا آوردم که گزارش بدیم خدمت بینندگان عزیز. خب این در واقع از کتاب تاریخ نو هستش، صفحه 48. لشکرهای عراق، منظورش عراق عجمه، همون عراق عجم، همین قسمت عراق و اصفهان ایناست. ملایر و توی سرکان، عباس میرزا حاکم بعد میگه که عباس میرزا حاکم ملایر و توی سرکان با فوج نظام ملایر و 2 فوج دیگر از افواج عراقی، افواج جمع فوج، و 8 اراده توپ و 4000 سوار از لشکریان خاصه مأمور فرمودند که از راه مغان روان شده. خب حالا اینجا لشکر، حالا راجع به لشکر سمنان دامغان و خراسان صحبت میکنه. در این بین خاقان مغفور، منظورش فتحعلی شاه، اسماعیل میرزا را با 2 فوج نظام سمنانی و دامغانی و 2 اراده توپ و 1000 سوار خراسانی به امداد نایب السلطنه مرحوم فرستاده بودند. بعد جالبه که این آقای بهشتی رسما به زبان میاره در صحبت با دهباش، میاره از خراسان کسی نبود. حالا بعدی صفحه 50. لشکریان مازندران بریسفیدی میرزا علی گرایلی و طهماسب خان لاریجانی، این دقیقاً صفحه 50 اینو ذکر کرده. سنی‌الدوله در واقع چند جا آورده نام در واقع سرداران و میرزا محمد خان لاریجانی، اشرف خان دماوندی، عبدالله خان ارجمندی، صادق خان تون کابونی، احمد خان سوادکوهی، علی اصغر بندپی، آقا اسماعیل آقا مهدی بالارستاقی، حسن سلطان کلبادی که همه اینا مازندرانی هستند. بعد اولین حمله‌ای که خود عباس میرزا انجام میده به سپاهی روس، 2 تا طایفه شرکت داشتن در کنارش. یکی شاه سونن، خب ساکن آذربایجان بودن، دیگری خواجه‌وندا هستن. خواجه‌وندا کردن و در نزدیک کرمانشاه و بعضیشون امروز در مازندران زندگی میکنن. این هم در واقع سندی بود که ارائه دادم خدمت دوستان که در مقابله با دشمنان ایران داشته باشن. به هر روی برسیم به پایان تلخ سردار بزرگ ایران، شاهزاده میهن‌پرست و شریف ایران، عباس میرزا. عباس میرزا خب در سال 1831 و 9 سپتامبر
زمانی که با پدرش فتحعلی شاه در دهکرد اصفهان بود، فتحعلی شاه در واقع ایشون رو حکم والیگری خراسان رو بهش میده با حفظ سمتش که ایشون نایب السلطنه بودن و والی آذربایجان همزمان در واقع والی خراسان هم میکنه. البته یه مأموریت هم بهشون میده، چند تا مأموریت همزمان. یکی اینکه سری از شهرهای خراسان رو که تحت تاخت و تاز شدید ترکمن‌ها داشتن در واقع اینها رو بگیره، آروم کنه، ترکمن‌ها رو سرکوب کنه و اقدام کنه برای بازپسگیری هرات و بعد قندهار. چون فتحعلی شاه خب وقتی که از قفقاز ناامید شد گفت حداقل مرزهای شرقی نادرشاه رو یا صفوی ها رو دوباره احیا کنه. خب ایشون پسر پنجمش رو فریدون میرزا رو میفرستن تبریز به جای خودش و خودشون حرکت میکنن به سمت مشهد. در مشهد خب ایشون یه دلیل دیگر هم داشت، یک اشتیاق دیگری هم داشت خود عباس میرزا برای رفتن به مشهد. اون هم در واقع نشان دادن این موضوع بود که من آدم مسلمانی هستم، من آدم دینداری هستم و در واقع به خاطر اینکه ملایان و متحجرین شایعات زیادی رو درباره عباس میرزا جامعه پخش کرده بودن که این آقا با روسا 2 بار صلح کرده، با نمیدونم دکتر و دیپلمات و سرباز فرنگی هم پیاله است، بعد تو آذربایجان شروع کرده چیزای فرنگی و غربی رو میاره و به شدت در مزان اتهامات قرار گرفته بود که یعنی همچین مسلمون نیست و مسلمون درست درمونی نیست. همون حرفایی که همین حضرات پیش از انقلاب شاه میگفتن که حتی آخرها میگفتن شاه اصلا بهایی شد و کلا بهایی هستن، جور حرفا که قشر اقشار مذهبی رو تحریک کنن. ایشون یه فرصت طلایی هم بود که بره مشهد، چون قرار بود پادشاه ایران بشه و همونجور نشون بده که من مسلمان هستم. یک نوشته درباره عباس میرزا من میارم خدمت شما دوستان عزیز، داشته باشید، مطالب جالبی هستش. توصیف میکنه عباس میرزا رو. یک سرهنگ فرانسویه که در سال 1812 به ایران اومده بود. ایشون یه بخش از فصل کتابی که مینویسه کلا به عباس میرزا اختصاص میده. تو کتابش مینویسه عباس میرزا سحرگاهان از خواب برمیخیزد. او از مؤمنان قشری و متعصب نیست، ولی هرگز در ادای نمازهای روزانه کوتاهی نمی کند. لب به می نمی زند، اما افسران زیردستش را که شراب خورده باشند را مجازات نمی کند. تنها به آنان با نظر تحقیر می نگرد. لباس عباس میرزا تفاوتی با لباس ساده ترین نگهبانان وی نیز ندارد، اما در نخستین برخورد از خلق و خوی نجیبانه و سیمای باوقارش میتوان به بزرگمنشی وی پی برد. مردم آذربایجان او را از جان و دل گرامی می‌دارند. فداکاری و فرمانبرداری افسران به سربازان زیردست عباس میرزا به حدی است که اگر شاه اعتماد کامل و دولتخواهی وی را نمی داشت از این حیث دچار اضطراب خاطر میشد. یعنی لشکری اینقدر قبولش دارن که اگه شاه به اعتماد 100% به عباس میرزا نداشت نگران میشد که مبادا عباس میرزا علیه من کاری انجام بده. عباس میرزا مخالف عهدنامه گلستان بود و با تمام قوا با متارکه جنگ با روس‌ها مخالفت میکرد. من جنگ اولم داره میگه. پس از رهبری لشکریان ایران تحمل شرایط ننگاور متارکه برای عباس میرزا تحقیر مضاعفی بود. او چشم امید به نبرد آینده دوخته و نقشه‌ها و وسایل قابل ملاحظه برای این نبرد فراهم آورده بود. با این حال به دقت مواد عهدنامه صلح را به کار بست. حتی افسران روسی نیز از خودگذشتگی ولیعهد ایران نیز تایید کرده و رفتار نجیبانه او را به هنگام انجام مذاکرات و پس از آن ستودند. اگر بخواهم
حس تحسینی را که این شاهزاده ایرانی در دل من برانگیخته است تمام و کمال بیان دارم، از مطلب بسیار دور خواهم افتاد. این وصفی که یک فرانسوی درباره ایشون داره. به هر حال ایشون میرن و در شهر یکی از شهرها رو در شرق و شمال شرق مشهد در واقع آزاد میکنن، شهرهای مثل سرخس و تربت حیدری و خبوشان، و تعدادی زیادی از ترکمن‌ها رو که متجاوز بودن، زن و بچه خراسانی ها رو میدزدیدن، در واقع قاطعانه قتل عام میکنه. بعد از این کار در واقع ایشون عزم هرات میکنه و هرات در محاصره میفته و وقتی که به مشهد میاد، متاسفانه برادرش که والی بود در مشهد، قبلش والی خراسان بود ولی خب همچون در مشهد بود، به نام احمد علی میرزا. احمد علی میرزا در واقع برادر ناتنی عباس میرزا بودش، از زن 39 فتحعلی شاه. فتحعلی شاه یه خانم یهودی بود به نام مریم خانم. این قبلا زن آقا محمد خان بود. حالا نمیدونم آقا محمد خان با اخت بچین زنها رو میگرفت، من نمیدونم، ولی بعد از اینکه آقا محمد خان مرد، فتحعلی شاه باش ازدواج کرد. چون یهودی بود و طبق فقه شیعه شما نمیتونید با زن غیر مسلمان ازدواج دائم داشته باشید، صیغش بود. پسری که از این صیغه در واقع حاصل شد همین احمد علی میرزاست که مدتی در واقع دو سه سال قبل از اینکه عباس میرزا بره به سمت خراسان، والی اونجا شده بود. ایشون با انگلیسی‌ها سر و سر زیادی داشت و به اشاره کمپانی هند شرقی برادر خودش رو، مرد بزرگ تاریخ ایران رو، مسموم کرد و عباس میرزا حالش خراب میشه، کبدش به شدت درد میکنه، استفراغ میکنه. وقتی که فتحعلی شاه داستان بیماری بدخیم عباس میرزا رو میشنوه، بسیار نگران میشه و تصمیم میگیره پزشک مخصوص خودش رو، یک پزشک انگلیسی بود، 5000 تومان بهش پول میده و ازش خواهش میکنه هر چه زودتر خودتو برسون به عباس میرزا. و عجیب این که این پزشک انگلیسی قبل از اینکه در واقع بتونه عباس میرزا رو ببینه، نزدیک نیشابور فوت میکنه. اسم دکتره بود دکتر کرمک، انگلیسی بودش. و حال عباس میرزا به وخامت میره، پاش ورم میکنه، از زانوش میزنه به بالا، حتی قسمت از بدنش فلج میشه و استفراغاش همه خونالود بوده، حالش خیلی خراب میشه. و یک شب میره که به زیارت امام رضا میره، بعد از زیارت دچار استفراغ پیاپی میشه و دچار حالت رخوت و سستی میشه و فوت میکنه و بنابر وصیت خودش در همون حرم امام رضا دفنش میکنه. بر رو این داستان تلخی که رقم میخوره و جالب اینجاست که دستهای پنهانی که حالا تو عرصه حالا فرهنگ و تاریخ در ایران فعال هستن، سعی کردن رد و در واقع پنهان کنن که مشخص انگلیسی عباس میرزا از بین بردن. دلیلش هم این بودش که عباس میرزا میخواست دوباره هرات و قندهار رو به ایران وصل کنه، چیزی که کابوس انگلستان بود، چون انگلستان میخواست این کشور جعلی درست کنه به نام افغانستان و این رو یک حائلی قرار بده بین هندوستان، ایران و روسیه که هیچ وقت این دو تا کشور ایران و روسیه خیال هندوستان به سرشون نزنه. بعد از این در واقع میرسیم به یک مسئله بسیار مهمی که در تاریخ معمولا در مورد سکوت کامل شده. مسئله هست به نام مدرسه صدر اصفهان. اصلا ماجرای مدرسه عجیب و غریب و رازآلود چی هستش؟ مدرسه صدر اصفهان توسط صدر اعظم فتحعلی شاه به نام محمد حسین خان صدر اصفهانی ساخته و افتتاح میشه. یه معماری بسیار زیبای ایرانی هم داره در نزدیک بازار اصفهان
این محمد حسین خان صدر اصفهانی از کجا در میاد اصلا؟ این آقا از یک خانواده ثروتمند بودن، تاجر بودن در اصفهان. زمانی که آقا محمد خان از شیراز فرار میکنه، ایشون پناه میده آقا محمد خان رو و کمکش میکنه، چند روزی در خونه خودش نگه میداره. بعدش آقا محمد خان راهی میشه میره به سمت استرآباد و آقا محمد خان این محبت ایشون رو فراموش نمیکنه. زمانی که آقا محمد خان به اصفهان میاد دوباره، ایشون رو میکنه بیگلر بیگی یا بیلربئی یا همون والی اصفهان. در زمان که فتحعلی شاه به پادشاهی میرسه و از شیراز حرکت کنه به تهران بیاد، باز هم این آقا از فتحعلی شاه پذیرایی جانانه‌ای به عمل میاره و مهرش به دل فتحعلی شاه میشینه و فتحعلی شاه با خودش به تهران میاره و یک کابینه کوچکی شکل میده که معروف بوده به وزرای اربعه، که اولیش میرزا محمد شفیع بوده وزیر اول. این آقای محمد حسین خان چون تاجر بود و کارهای مالی بلد بوده، اصطلاحا میشه مصطفی الممالک. مصطفی الممالک یعنی وزیر دارایی، کسی کارش اصطلاحا استیفاست، بازپس گرفتن مالیاته. ایشون میشه وزیر دوم و میرزا رضا قلی نوایی وزیر داخله معروف منشی الممالک و هدایت الله تفرشی وزیر لشکر. بعد از میرزا محمد شفیع، قائم مقامش همون میرزا عیسی قائم مقام بوده که وزیر عباس میرزا هم بود، در موردش صحبت کردیم. و طبعا باید بعد از این آقای میرزا محمد شفیع ایشون باید صدر اعظم میشدن، ولی خب دستهای پنهان چنان که افتاد و دانی نذاشتن این آدم وطن پرست صدر اعظم بشه و این آقای محمد حسین خان صدر اصفهانی با جناق ابوالحسن خان ایلچی میشه صدر اعظم و همون ایشون هستن که در زمانی که عهدنامه گلستان بسته میشه ایشون صدر اعظم بودن و میرزا ابوالحسن خان ایلچی رو ایشون میفرستن به انگلستان همراه با سرگو روزلی و ازدواجشون هم دقیقا همون زمانی میشه که آقا محمد خان به اصفهان میاد و ایشونو بیگلر بیگی اصفهان میکنه. همون زمان ایشون دختر حاج میرزا ابن خان کلانتر رو میگیره و با میرزا ابوالحسن خانم با جناق میشه اصطلاحا. ایشون یه مدرسه میزنه در اصفهان، مدرسه به نام صدر. دوستانی که اهل تحقیقات تاریخی هستن پیشنهاد میکنم در مورد مدرسه صدر تحقیق کنید. خیلی ها فکر میکنن ریشه های آخوندیسم یا چیزی که در امروزه به اسم جمهوری اسلامی میشناسیم از مدرسه فیضیه قم هستش یا مدرسه به اصطلاح مذهبی نجفه. باید خدمت دوستان عرض کنم که خیر، لانه زنبور دقیقاً مدرسه صدر اصفهانه، جایی که از همه کمتر در موردش صحبت میشه. ملاها و آخوندهایی که در واقع بنیانگذاران به اصطلاح هیئت علمی مدرسه هستند، همگی از حقوق بگیران دولت بریتانیا بودند، افراد کاملا خاصی بودند و شروع میکنن به شبکه سازی، یعنی افراد رو تربیت میکنن، میفرستن به شهرها و روستاهای مختلف و یک شبکه بسیار منسجم، بسیار قدرتمند در طی چند دهه در سراسر کشور شکل میدن. جالبه که حتی اینها تحریفات زیادی هم در حتی خود مذهب تشیع هم ایجاد میکنن، یعنی چیزهایی وارد کشور میکنن، چیزهایی وارد فرهنگ و رفتارهای ما میکنن که قبل از اون وجود نداشته. من یه مثال میزنم. مثلا شما اگر به موزه های مردم شناسی تشریف برده باشید در هر جای ایران، مثلا لباس های زنان رو ببینید در همین دوره صفویه یا حتی دوره کریم خان، چیزی به نام چادر سیاه رو نمیبینید، چون اصلا چادر سیاه لباس در واقع مذهبی در واقع ارتدوکس های یهوده. حالا مثلا من یه اشاره میکنم، مثلا یک مجسمه هستش برنینی، جوزف برنینی در دوره رنسانس برای حضرت مریم ساخته.
اونجا شما میبینید که حضرت مریم که از بنی اسرائیل قشنگ یه چادر رو سرش کشیده. حتی الان خواهران روحانی دیدید یه چادر سرشون میکنن. آخوندهایی که توی این مدرسه تربیت میشن این چادر رو در واقع به زن ایرانی تحمیل میکنن و از اونجاست شما میبینید روبند و برقعه و چادر جزء جدای ناپذیر میشه از لباس زنان ایرانی. یعنی از دوره فتحعلی شاه به بعد ما اینو رو میبینیم که رضا شاه بزرگ با این قضیه مبارزه کرد تا اینکه ما سال 57 به بعد دوباره به صورت خیلی گسترده‌تر وارد جامعه ایران میشه. سید علی خامنه‌ای هم بهش میگه حجاب برتر. یا خیلی کارهای دیگه، یا مثلا صدای زن را مثلا حرام دانستن، یا نمیدونم شاید تو بعضی از فیلم‌های فارسی دیده باشین که زنی که میخواد در رو باز کنه دستشو میذاره تو دهنش و میکشه، یک صدای کج و معوج ازش بیاد بیرون. نمیدونم دیدید یا نه. بعد این دقیقاً از آموزه های آخوندهای این مدرسه است و چیزی که شما میبینید در زمان انقلاب، یکی از ارکان انقلاب در واقع شبکه هایی بودش که در شبکه های آخوندا بود که در شهرها و روستاهای مختلف به صورت منسجم با هم داشتن کار میکردن. این شبکه بنیانگذارش از همین مدرسه صدر اصفهانه. به هر حال من کوتاه رو دادم، دوستانی که اهل تاریخ هستن میتونن چند چون این مدرسه رو برن در بیارن و ببینن که بریتانیا چه کرده با ایران و آینده ایران. البته خب نکته بعدی میرسیم، نکته پایانی در مورد پایان زندگی خود فتحعلی شاه. فتحعلی شاه خب بعد از اینکه خبر مرگ عباس میرزا رو میشنوه، خب خیلی دوستش داشت عباس میرزا رو، بسیار اندوهگین میشه. به سرعت پسر عباس میرزا رو یعنی محمد میرزا رو به ولیعهد انتخاب میکنه. عباس میرزا 44 سالش بوده، سنی هم نداشته. پسرش محمد میرزا اون موقع 28 سالش بوده. محمد میرزا به ولیعهد انتخاب میشه، به تبریز فرستاده میشه به عنوان ولیعهد، ولی خودش هم زیاد زنده نمیمونه. ضربه روحی که بهش وارد شد به خاطر مرگ عباس میرزا، چندین بعد خودش هم در واقع فوت میکنه. داستان فوتش اینه که یه مقدار زیادی از مالیات‌های در واقع فارس باقی مونده بود. یکی از پسران خودش در فارس حکومت میکرد. حالا که اینجا در واقع صحبت پسر شد، یه چیزی هم بگم. یک سیستمی که قاجارها در ایران بنیانگذاری کردن، بنیانگذاریش هم در واقع با فتحعلی شاهه، این بودش که فرزندان خودشون رو هر چند کم سن و سال بر ولایات مختلف به عنوان حاکم میذاشتن و دستشون هم باز میذاشتن که یعنی به اصطلاحاً به قول اعراب فعال مایشا، هر کاری که دلت میخواد انجام بده، فقط مالیات ها رو جمع کن بفرست به وقتش به سمت بسا پایتخت، بعد مردم رو کنترل کن، خودت میدونی خودت. که حالا در اینجا بعدش اشاره کنم به کتابی به نام خاطرات حاج محمد سیاح، یک ایرانیست اهل محلات که البته مربوط به دوران ناصرالدین شاه است. ایشون میره کشور مختلفی رو در واقع گشت و گذار میکنه، حتی اون زمان به آمریکا میره، به آمریکا سفر میکنه، به روسیه سفر میکنه، به کشور بسیار زیادی. آدم باهوشی هم بوده، چندین زبان یاد میگیره، برمیگرده بعد از سالهای سال و وضعیت خراب ایران رو میبینه. من توصیه میکنم این کتاب رو یا بخونید یا البته پادکستش هم هست، میتونید در یوتیوب پیدا کنید گوش کنید. فوق العاده است، در واقع واقعا تکان دهنده است و در اونجا از درازدستی حاکمان فارس و اصفهان که فرزندان ناصرالدین شاه بودن اونجا صحبت میکنه که حتی فرزند ناصرالدین شاه در اصفهان، اگه اشتباه نکنم، ضلع سلطان که باهاش صحبت میکنه میگه که چون خب این آدم از خارج اومده بود،
این مقامات خیلی دوست داشتن در واقع این آدمی که رفته. خب اون زمان هم یک کسی که جهانگرد بوده برای ایرانی خیلی آدم عجیب غریبی بوده، دوست داشتن بدونن ببینن چه خبر اون اروپا و آمریکا. بعد شهر میرفته معمولا حاکم شهر دعوتش میکرد و باهاش صحبت میکرده. ضل السلطان برمیگرده میگه که ببین من خودم آدم نکشتم، یعنی قتل نفس نکردم، بعد کسی رو بخوام از بین ببرم به فراش باشی ها میگم این کارو بکنن، ولی برادرم معتمد دوله این خیلی قتل نفس انجام میده. بعد پدرم ناصرالدین شاه گفته مثلا آقا هر کسی خواستین بکشید، حتی توصیه هم میکنه سختگیری کنید. ناصرالدین شاه به تحقیق بدترین پادشاه تاریخ ایران، حالا بهش میرسیم علتش هم بهتون میگم. یعنی این وضعیتی که وجود میاره، یعنی بنیان این رفتارهای مستبدانه و خودکامگی بی نهایت رو در واقع این آقای فتحعلی شاه قاجار میذاره، چون اینها با توجه به تجربیاتی که اتفاق افتاد بعد از دوران نادرشاه حاکمان محلی شورش میکردن، اینا از اون سر بی‌اعتمادی فرزندان خودش رو میگماردن بر حکومت‌های ایالت‌های مختلف و از همه بدتر بهشون اختیارات بی حساب کتاب میدادن. خب این در واقع پایه به ظلم عجیب و غریبی میشه که نهایتا یکی از عوامل در واقع انقلاب مشروطیت میشه. خب اینو در واقع اشاره کردم. به هر حال برگردیم به اصل مطلب. میره در واقع با مالیات رو بگیره، یه 3000 نفرم با خودش لشکر میبره که اگه این پسره به اصطلاح ناخلف شد بتونه باش درگیر بشه. پسرم بلند میشه میاد کاشان، تو باغ فین کاشان پدر و پسر همدیگر رو میبینن و ایشون به جای گوی 30,000 تومان مالیات که باید میآورده 13,000 تومان میده به پدرش. بعد فتحعلی شاه عصبانی میشه، میگه بگیر بزنینش و محبوسش میکنن. بعد یک سری آدمو میاره میگه که مثلا بریم فلان جا جمع کنید، فلان جا مالیاتش مونده جمع کنید از اطراف و اکناف. و خودش هم خیلی از لحاظ بدنی ضعیف شده بوده، چون در آمیزش جنسی خیلی افراط میکرد. یکی از عوامل ضعفش و اینکه خیلی زود پیر شده بود همین قضیه بودش. ولی این قضیه هم که این به جای 30,000 تومان هم چون خودش هم خیلی آدم خسیسی هم بود فتحعلی شاه، اصلا یکی از دلایلی که خیلی به سختی پول میرسون به عباس میرزا همین خصلت شخصی خودش هم بود. یعنی میگفتش که آقا آذربایجان منطقه ثروتمندیه، تو چرا همش از تهران پول میخوای، چرا همش از خزانه مملکت پول میخوای، خب از خزانه خود آذربایجان خرج کن. این وقتی میگن به جای 30,000 تا 13,000 تا میاد حالش بدتر افت میکنه. میرن تا به اصفهان برسن، تو اصفهان فوت میکنه و نهایتا بنا به وصیت خودش در همان حرم حضرت معصومه در قم به خاک سپرده میشه و یک دوران خیلی عجیب و غریب و پرتلاطم در تاریخ ایران به پایان میرسه. به هر روی بعد از این میرسیم به دوران محمدشاه. قبل از اینکه حالا به دوران محمدشاه صحبت کنم، بعد نیز اشاره کنم درباره ذائقه شعر و شاعری فتحعلی شاه. فتحعلی شاه به شعر و ادب فارسی خیلی علاقه داشت، خودش هم شاعر بود، با تخلصی هم داشت به نام خاقان، خودش رو خاقان گذاشته بود تخلصش در شعر، و عده‌ای از شاعرای بزرگ هم همیشه دور خودش جمع میکرد، شب شعر میذاشت. فکر میکنم این سید علی خامنه‌ای هم در واقع که به نوعی الگوش شاهان قاجار هستن، این شب شعر گذاشتن رو هم در واقع از ایشون یاد گرفته. و شاعرای بزرگی هم جمع میشدن مثل فتحعلی خان صبا، وصال شیرازی، خود قائم مقام فراهانی، هما، و با هم شعر میگفتن. حالا من اگر اجازه بدید یه قسمت از شعر ایشون رو برای شما میخونم. این شعر خود فتحعلی شاه. شبهای غمت همدم با درد و شکیبایی، دل با من و من با دل در گوشه تنهایی. فقط اشاره کنم که این در ادامه
شعر پادشاه خوبان حافظ در واقع این آورده. ای پادشاه خوبان داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد وقت است که بازایی. اینو در ادامه اون شعر حافظ آورده. دل با من و من با دل در گوشه تنهایی، رفتی و تو ماندم من در حسرت دیدارت، ترسم که نباشم من روزی که تو بازایی. گفتی که شوی رسوا در عشق بتان آخر، عاشق نکند هرگز اندیشه رسوایی. گفتی که کشم زارت، وانگه شوم یارت، من بنده و تو سلطان، حکم آنچه تو فرمایی. خاموش دگر بنشین خاقان که نگار آمد، خاموش دگر بنشین خاقان که نگار آمد، در وصل مکن فریاد ای بلبل شیدایی. حدوداً 3500 بیت از ایشون شعر مونده و به نوعی ایشون بنیانگذار مکتب دوران بازگشت هستن. یعنی چی؟ به چه معناست؟ خب می‌دونیم در دوران صفوی که میرسیم، شاعران به ویژه شاعران سبک هندی بسیار پیچیده در واقع شعر میگن، از کلمات بسیار پیچیده عربی استفاده میکنن، خیلی جملات مرکب میگن و ما در دوره قاجار یک نهضت ادبی شکل میگیره که معروف است به نهضت بازگشت. رو میارن به ساده نویسی که اولین بار در واقع خود فتحعلی شاه این مسئله باب میکنه که نهایتا میرسیم به دوران پایانی به اصطلاح قاجار که دوره به اصطلاح این بحث مطرح میشه که ما تا میتونیم از کلمات عربی استفاده نکنیم، تا میتونیم ساده بنویسیم که واسه همگان قابل فهم باشه. آثار و عمارت‌هایی که از فتحعلی شاه به جا مونده، خب با توجه به اینکه خب میدونیم چه بلایی سر ایران آمد، آن جنگ‌های ایران روز، اون هزینه‌ای که در واقع از خزانه شد و منابع درآمدزای ایران هم از بین رفت توی قفقاز، خب زیاد نیست، یعنی قابل قیاس هستن با کارهایی که خب پیشینیانی مثل مانا شاه عباس انجام میدادن. ولی خب به هر روی چیزایی که ازش به جا مونده بیشتر در تهران هست، در پایتخت خودش هست. یکی مسجد شاه هستش، کاخ نگارستان، باغ و عمارت لاله‌زار که بعداً هم همون خیابان لاله‌زار در همونجا شکل میگیره که یکی از مشهورترین خیابان‌های دوران رضا شاه همون خیابان لاله‌زاره. قصر قاجاره که بعدها به دستور رضا شاه تخریب میشه و همونجا زندان قصر رو میزنن، و بنای قدیمی کاخ نیاوران و تخت مرمر که این تخت مرمر رو که در واقع تعداد حالا به نوعی ساخته که یادآور جمشید باشه که جمشید در اسطوره‌های شاهنامه دیوان تختش رو بلند میکردن، حالا ایشون میاد با سنگ مرمر تختی رو درست میکنن که دیوان زیرش رو گرفتن و فتحعلی شاه در واقع روش جلوس و تاجگذاری کردش. روی این تخت هم حتما این تخت رو دیدید که رضا شاه بزرگ رو همون در واقع تاجگذاری کردن. به هر حال میرسیم به دوران محمدشاه قاجار. من فقط یک مقدمه درباره محمدشاه قاجار میگم و ادامهش رو میذارم سه برنامه بعد. محمدشاه قاجار در 14 دی 1186 یا 5 ژانویه 1808، 4 سال بعد از آغاز جنگ‌های اول ایران و روس به دنیا میاد. بچه تبریز هم هست، تو تبریز به دنیا اومده. بعد وفاتش هم 14 شهریور 1227 هستش یا 5 سپتامبر 1848. 14 سال هم بیشتر حکومت نکرد. به نوعی میشه گفتش که در سن خیلی پایینی هم فوت کرد. اتفاقاتی که میفته در دوران محمدشاه قاجار که حالا من شرحش رو در واقع میذارم واسه برنامه‌های بعدی، از دست رفتن هرات است،
و جدا شدن کامل کشوری که امروز به اسم افغانستان میشناسیم. اونجا قشنگ توضیح میدیم که انگلستان با چه برنامه‌ای به زور، در واقع به زور نظامی، در واقع هرات از ایران جدا کرد. عهدنامه دوم ارزروم هست که بین ایران و عثمانی بسته میشه و از اون زمان به بعد دیگه خوشبختانه هیچ جنگی بین ایران و عثمانی و بعدها ترکی صورت نگرفته. ممنوعیت تجارت برده هستش در خلیج فارس. ظهور محمد علی باب هستش که اتفاق بسیار مهمی هستش در تاریخ ایران، در دوران محمد شاه قاجار اتفاق میفته. بعد جنگ با روحانیون، این خیلی شاید عجیب باشه، فتحعلی شاهی که روحانیون رو همه کاره میکنه، پسرش با روحانیت درگیر میشه، حتی کار به درگیری نظامی میرسه، رسما لشکرکشی میشه با آخوندی به نام سید محمد باقر شفتی در اصفهان که منجر میشه به لشکرکشی با اصفهان و یک کشت و کشتاری در صورت میگیره از اراذل اوباش اصفهانی که دور این آخوند رو گرفته بودن. بعد من فکر کنم الان دوستان و همیانم خیلی تعجب کنن که بدون یک پادشاه قاجار با ملایان درگیر شده و در واقع به ثمر نشستن درختی که عباس میرزا کاشته بود. یعنی ما از دوره محمد شاه قاجار به بعد میبینیم که ظهور خردگرایی، آزاداندیشی و باستانگرایی و نگاه به ایران باستان در جامعه ایران جوانه میزنه. یعنی همون چیزی که در واقع شروع کرد عباس میرزا با همون روزنامه و کاغذ اخبار و چیزهایی که به صحبتش کردیم در برنامه پیشین، ما در دوران محمد شاه کم کم خودشو داره ثمرشو نشون میده. این مهمترین اتفاقات دوران محمد شاه قاجار هستش. شرح اینها رو به امید خدا در برنامه بعد اگر عمرم به دنیا باشه در خدمت شما دوستان عزیز گزارش رو خواهم داد. سپاسگزار از وقتی که به من دادید. اگر پرسشی باشه من در خدمتتون هستم. سپاسگزارم شهرام جان. فقط می‌خواستم ببینم این مصاحبه آقای محمد بهشتی با حسین دهباشی بود یا با علی دهباشی؟ چون این مصاحبه در اون مجموعه خشت خام تاریخ داره با ایشون. علی دهباشی. علی دهباشی کسی دیگه است. اوکی. علی دهباشی هم ببین حسین، علی دهباشی هم کسی که در واقع مأمور وزارت اطلاعات و تاریخ شفاهی رو هم چیز کردش. اون حسین دهباشیه. بس درست میگم، حسین دهباشی. درست گفتم من. بله. همین تاریخ شفاهی رو هم درست کردش. بله. از این تیم اصلاح طلبان هست. بس من درست گفتم. بله. به هر حال سپاسگزارم از مبادله استفاده کردیم طبق معمول و میریم منتظر برنامه بعدی هستیم بی صبرانه. خواهش میکنم. تمنا میکنم. بدرود. بدرود.